از آن جایگه قارن رزمخواه بیامد به نزد منوچهر. به شاه نوایین بگفت آنچه کرد و آن گردش روزگار نبرد. برو بر منوچهر کرد آفرین، که به تو مباد اسب و کلاه و زین. تو زیدر برفته بیامد سپاه، نوایین یک نامور کینه‌خواه. نبیره سپهدار ضحاک بود، شنیدم که کاکوی ناپاک بود. یکی تاختن کرد با 100,000، سواران گردنکش و نامدار. بکشت از دلیران ما چند مرد، که بودند شیران روز نبرد. کنون سلم را رای جنگ آمده است، که یارش ز دیش هوشتنگ آمده است. یکی دیو جنگیش گویند هست، گهی رزم ناباک و بازور دست. هنوز اندر آورد نپسودمش، به گرز دلیران نپیمودمش. چو این باره آید سوی ما به جنگ، ورا برگرایم ببینمش سنگ. بدو گفت قارن کی شهریار، کی آید به پیش تو در کارزار. اگر هم نبرد تو باشد پلنگ، بدرد برو پوست از یاد جنگ. کدام است کاکوی و کاکوی چیست، هم آورد تو در جهان مرد کیست. من اکنون به هوش دل و پاک مغز، یکی چاره سازم بر این کار نغز. کز این پس سوی ما ز دیش هوختنگ، چو کاکوی بیمایه ناید به جنگ. بدو گفت پس نامور شهریار، که دل را بدین کار غمگین مدار. تو خود رنجه گشته بدین تاختن، سپه بردن و کینه را ساختن. کنون گاه جنگ من آمد فراز، تو دم برزن ای گرد گردن فراز. بگفت این و آواز شیپور و نای، برآمد همیدون ز پرده سرای. ز گرد سواران و آوای خوس، هوا قیرگون شد زمین آبنوس. تو گفتی که الماس جان دارده، همان گرز و نیزه زبان دارده. ده خروش آمد و داروگیر، هوا پر کرگس شد از پر تیر. فسرده ز خون پنجه بر دست تیغ، چکان قطره خون ز تاریک میغ. تو گفتی زمین موج خواهد زدن، وزو موج بر اوج خواهد زدن. برون رفت کاکوی و برزد غریو، برآویخت با شاه چون نره دیو. منوچهر آمد ز لشکر برون، یکی تیغ هندی به چنگ اندرون. ز هر دو غریوی برآمد که کوه، بدرید و گشتند ترسان گروه. تو گفتی دو پیلنگ هر دو ژیان، گشاده به کین دست و بسته میان. یکی نیزه زد بر کمربند شاه، که جنبید بر سرش رومی کلاه. زره تا کمربند او بردرید، از آهن کمرگاهش آمد پدید. یکی تیغ زد شاه بر گردنش، همه چاک شد جوشن اندر تنش. دو جنگی بر این گونه تا نیمروز، چو برگشته شد خوری گیتی فروز. همه چون پلنگان برآویختند، همه خاک با خون برآمیختند. به خون غرقه شد کوه و دریا و دشت، از اندازه آویزش اندر گذشت. دل شاه بر جنگ برگشت تنگ، بیفشرد ران و بیازید چنگ. کمربند کاکوی بگرفت خار، ز زین برگسست آن تن پیلوار. بینداخت خسته بر آن گرم خاک، به شمشیر کردش بر و سینه چاک. شد آن مرد تازی به تیزی به باد، چنان روز بد را ز مادر بزاد.